کمای گل سلام امشاو کستم میخوایم دواره حالات یازره و ازارجات 40 سال پیش از عبدالرحمن و 40 پلس سال کست از عبدالرحمن ازارجات چی رنگ بوده و ازرگو کست ده چی کندیشن بوده. از خاطر ازو کست ایمپورتنت است که مو خبر شنی آیا ازره مطلب دیگریدیشن یا ازره یا همی که معاشره ازره شکار انتشار شدن ای آیا از دور عبدالرحمن بعد شروع شد یا یک است از عبدالرحمن پیش بود. مطلب علمو سورس زیر که ما میخوانیم که است یک جرنل است که مطلب مختلف آرتیکل ها مختلف رپورتار که است شایع کرده. نام جرنل است د جرنل اف ایشیاتیک سوسایتی اف بنگال که است. لیکن این رپورت که دمنی زی او چیزیش که شایع شده او که است والیم 10 پارت 1 است. شما میتونین که است گوگل کن लिखाई के जर्नल ऑफ एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल वॉल्यूम 10 पार्ट 1 के está شمو که گوگل کن منی گوگل بوکس که است اویلیبل شمو که است فری دانلود میتونین باز شمو خودون چم خونده میتونین بله پیج 116 که است یا آرتیکل را ای ویدیو رو ما برای زو قوما جورن اونایی که یا که انگلیش شی یاد نداره یا که اونا که است تایم نداره که ور که است بخانه صرف میخوای گوش کنه تیستر که است چر کی گوش کدو از سری خواندو کدل چیزام شه علاوه ازو که است ما چندن کامنتری از خود خام میدم و این کامنتری که است لازمی است برای از کی بفهمی ای تایپی آرتیکلز که است چر این آرتیکل 1841 که است پابلیش شده دیگه همزو خاطر که است او زمان مردمایش که است که توم که خاص طور پر بریتیش ایرم که است یک دنه کپتن لکای کده نام ازو کپتن کیر لکای کده کپتن آرتر کونولی که است در نظر از مگه من دویمنه نام زیر که است چیزا کنم کونولی یا کانولی که است این خلاصه کپتن از منی بریتیش که است ای هم که است آرتیکل نه بلکه یک رپورت است دیگه همزو خاطر وقتی که مو ای تایپی رپورت که مو تو منی باید د ذهن از مو باشه که او آدمایی که لیکای کده اونا تاریخ دان نبوده اونا مردم شناس نبوده مقصد از نا که ریسرچ نبوده بلکه مقصد از نا که انتلیجنس رپورت بوده برایزی که اونا نو راهارن توخ کنن ریسورسز وسایل خاص طور پر اونا انترستد د منی کول و آیرن که بوده و سیاسی حالات را که معلوم کنه چر که نه ایجنت بریتیش امپایر بوده و بریتیش امپایر که او زمان میخواست خودون رو اکسپند کنه دیگه همزو خاطر اونا وقتی که اونا مردمارم که تو مکده اونا ایوالویشن وزنا دوباره مردمی نبوده که اونا تاریخ مردمار تو کنه ایوالویشن از نه صرف همی بوده که نه چیرنگ مردم آیا نه مو یوز میتن نمیتر همزو خاطر ترمینولوژی که برای مردم استعمال نه بسیار ترمینولوژی ریسیست است باید همزو نگاه کسته اونا کسته شما باید تو کن نه کی مطلب اونا اگر دیسکریپشن حاضر نه واقعی نه کسته دیسکریپشن مردم حاضر نه مونه بلکه اونا دیسکریپشنی پرسپکتیو از خود خونه یعنی اینترپریتیشن یا زونا قد ازو مردمایی که ناده کانتکت میادم موضوع است نه مو دنوانی هیستوریکال فکت تو نه کنی بلکه مو دنوانی اینترپریتیشن یک ایجنت بریتیش امپایر که است مو تو کنی که یک ایجنت بریتیش امپایر که است چطور آذر از کدام نگاه که است تو کنه دیگه ای که است یک بسیار امپورتنت دیستینکشن که مو بخانی د ذهن مباشر چر که اگر مو خد زیر دیستینکشن تو نه کدی شاید د ذهن از مو که است قد تاریخ خو یا قد آبا و اجداد خو که است مو کم چیزا داشته باشی یک پرسپکتیو مو بگیری یک ویو پوینت که است مو اداپت کنی که قد حقیقت که است بسیار دور باشه یکی امپورتنت پوینت است که د ذهن از مو باشه دوم گبی است که مردمای او زمان که است بریتیش بغیر از اینکه متف فوجی شی تایپ رپورتر کده اما مردم شم که است یا هیستوریان شم که است اونا که میماده د ای ایریا که میماده اونا خودون خورخان کد مو سیویلایزد دیگه مردم که است ان سیویلایزد مو باید اونا که است سیویلایزد کردی توی کلچر از خودون خود توی مذهب از خود توی چیزی از خود که است دیگه زو خاطر که است یکی مطلب یو ترمینولوژی که استعمال مثال طور پر دوباره از روگم گینا باربریانز دیگه این ترمینولوژی د زو سنس که است میده چرک بسیار کافی ریسیست چیز است و یک مطلب اونا ریمارکس که میده چیزا میده خوی گبار علای که مو در رو گپش میزنی یک گبم د ذهن باشه که یک کم چوم فیکس هم منیش است خو مطلب فیکس قد پرسپشن اردوش کست میکس شده همزو خاطر مو باید مو تر تریت کنی یعنی مطلب مو یه نه که مطلب تمام توتال انفارمیشن زی ربش است نه پارت ازی کست مور انفارمیشن میده پارت معلومات کست ویلید است
دیگه کس موتوکنی که معاشره از چری تر شده چرا از رگو دور در همان شکست خورده بزی منیزی کسته مور کافی انفرمیشن کسته ملاو میشه. خب ای دو گپ کسته دو پوینت کسته منیزی امپورتنت که مو د منیزین خبلی سیمنا خو چند پوینت دیگه است سیمنا بلکه ما کاونت بز زیاد مور دیگه پوینت است که از رگو د زو دور کسته نمک استعمال نم کده منیزی کسته ما ولنه ده فقط ازی چه دماد ما دیگه شاید ولیزی یک سنتنس شی شاید تیر شونه لیکن ما ولیزی کسته استاپ کدم از خاطر زوی استاپ کدم چرکی از رگو کویزین چی کافی چنج شده یعنی طرزی پخت و پز از مو کسته کافی چنج شده از رگو نه صرف نمک کافی استعمال نه من از درجات کسته مردمان نمک استعمال نم کده نان بی نمک کسته مخورده لیکن د دور از مو کسته مردمان نمک استعمال نخو تمامی از مو خبری که نمک قد بلد پرشر کسته بسیار قد یک دیخ ریلیتید است بس مردمای مطلب یک سوال بیولوژی می تنه باشه مطلب یک خوب ریسرچ کوشن است یعنی از اون مردمایی که مساله و نمک زیاد استعمال کرده مثل ساوت ایشینز وری مثل مردمای اندینز وری که است اونایی که مساله و نمک زیاد استعمال میکرده بور نپس ناکسته یک سروی کنی که مطلب منیز ناکسته بلد پرشر چی قزسته سکای مایا چیزا مایا وجوهات دیگهش کسته منی حاضر کسته باید بس تو کنه که آیا منی حاضر بلد پرشر زیاد است بلد پرشر خو ریلیتد شده دیگه چیزا هم میتونه باشه مثلا طور پر مردمای از مو کسته زیادتر از خاطری فقر کسته کم زیاد تحت فشار مایا اون کسته منی چیزش مایا منی حاضر گفت فقر عام است عام حتی که واز رگوی که صحیح زندگی نه اونام کسته از لحاظ اکنامیکلی استیبل زیاد نیست حقیقت اینمی است دویم گپ کسته از رگو کسته زیاد ناامن منده ناامنی کسته از گات آگاه بوده ویم کسته دبلی چیزا کسته سرمونه لیکن نمک هم کسته کلان فیکتر است دمانیزی همزو خاطر مو باید گو کس بار ریزی یک خوب پوینت ریسرچ است که حاضر قد معاشره حاضر قد دیگه معاشره تو کنه بلد پرشر شکسته می که از رگو نمک خوردور شروع کرده ولی هیلت از ناکسته چی اثر انداز میشه چرا زی تایپ ریسرچ ازی پیش شده مثال طور پر مردمای ریڈ انڈینز کسته اونا بورن هم خورده مردم انگریزا که ما اینا کسته شوگر کین فارمز شروع نه پلانتیشن که اونا که شروع نه در لیتین امریکا کسته از وقت کارخانه بوره میلگه بز اونار کسته اونار بوره دادو شروع نه یک بلوک کلان ایسی معاشره نه کسته شکاری چاقی و دیابتیس کسته مش از پیش الان که گفت ریکارد منید نه دیابتیس نبوده دیگه می که چنج خوراک میشه منیز نه کسته ناجوری شوگر کسته اید منه شوگر کسته اضافه نه خب این امپورتنت یک گپ کسته در نظر از ما خب باقی دیسکریپشن چی کسته بوری کسته مو خود مو دمانی چیزیش کسته ما در نظر از ما که یک امپورتنت دیستینکشن است که علاقه ازرار کسته اینا هزاره کنتری گپ شیر میزده و افغانستان را کسته اینا علیده بلش ترمینالوجی استعمال میکرده هرات را کسته علیده میکرده کابل علیده میکرده یعنی کابل علیده تریتوری بوده هرات علیده تریتوری بوده علاقه ازبکا علیده تریتوری بوده علاقه فیروز کوهیا جدا بوده علاقه ایماق جدا بوده هزاره کنتری جدا بوده دیگه اینی کسته بسیار امپورتنت ترمینالوجی علاقه افغانها را کسته صرف این افغانستان میگفته یعنی هزارجات افغانستان نبوده ترکستان علاقه اونا ترکمنا که میشته علاقه هزارجات علاقه افغانستان حساب نمیشده کابل افغانستان حساب نمیشده هرات افغانستان حساب نمیشده فیروزکوهی علاقه فیروزکوهیا که در نظر از ما کسته بنی هرات و هزارجات کسته که استه چیزا کسته حساب نمیشده دینوانی چیزا کسته شاید ما ایریش کسته شما دبل چک کن برای کنفرم کن علاقه فیروزکوهیار کسته اونا کسته ایسی افغانستان حساب نمیشته خلاصه اینا یه امپورتنت دیستینکشنه که مو کنی از لحاظی تاریخی کسته خب کامنتری کافی است میخواست در نظر از ما برای فهمیده و میخواست کافی میشه بوری کسته مو توح کنی که خود ازی کسته چیز مو گفته فینال ما کسته برایشون کسته میخوانم سنتنس ده سنتنس کسته ما کوششنم دازر که کم تیز بورم برایش کسته تاکه ویدیوش لنگتی نشنه و بورینگ نشنه خوی تر مگه که زمینی آزرگو که مو منش تریول کدی کوهایش کسته خالی از درخته یعنی درخت نداشته خالی از جنگلات بوده جنگل نداشته بلکه علاوه گراس کور علف بوده علفزار بوده در جای درخت کسته علف کور بوده و خاک و خاشه بوده باز ای علفزارا کسته در عنوان علفچرا استعمال میشده در چیزا کسته
د بهار و گرمیا و برای یخیا کسته اینا کسته علفار جمع کده و کسته د عنوانی خوراک یخیای جانداراش کسته استعمال میشه تقریبا چینج نشته یالم کسته کلان پرکتیس است د منی زرجات می ترهی میشه و از بعد کسته د باره ویلیز شکب مزنا ویلی کسته انگلیش است د اردو وادی مگه شاید عربی وادی بگه د فارسی د ازرگی کسته و ناوچه مگه کسته خب ویلیای هزارجات یا ناوچه های که ده هزارجات است اونا د منی مختلف الیویشن بوده یعنی د منی مختلف بلندیا کسته بوده اونایی که زیاد د بلندی بوده اون که کسته صرف جو کشت مشده او علاقایی که او ناوه هایی که کم مطلب غوشتر بوده که د کم بلندی بوده د اون که کسته جو گندم و جواری کسته چیزا شده باجری بخشش باجری شده جوری ما از خاطر زی گفتم که جوری کسته ما از پیشنه جنریشن شدم که جوری هم کسته کافی در زرجات کسته مردما کشت میکردن خلاصه منی زی ذکر جوری کسته نکردم خب علاوه ازی کسته ای منی شما اگر بخوانین ایمپورتنت نوت است که منیزی کافی سپیلینگ میستیک هم هستن نه صرف نامار بعض جای بسیار جای غلط لیکا که د سپیلینگ هم میستیک هم خاطر مگم که یه د عنوان یک رپورت تریت کن نه د عنوانی که است یک تاریخی فیکتس که است د عنوان یک رپورت و فیکت که است منی بسیار زیاد که است فرق کنه خب باز وقت مگه که یک کلان علاقه ازاره کنتری که است علاقه ازرگو که است تمام یخترین و غریبترین که است بوده لیکن باوجود امزی که ازرگو بسیار از لحاظ ریسورسز بسیار کم بوده و وسایل چی بسیار کم بوده و منی بسیار چیزا زندگی مکده خلاصه کسته اور چطور منشن منه تر منشن منه که مگونا کسته د منی خانه میششته که او خانه کسته ریزه دیهاتا مشته ولی رو مگه گزارجات شاملی بسیار ریزه دیهاتا بوده و او خانه که د منی زو دیهاتا بوده او خانه کسته چتایش بسیار بغچ بوده د منی یک زیر یک چت کسته هم کسته گوسپو زندگی مکده د یخیا کسته هم انسان کسته یعنی د یخیا هم انسان جانور تمامش کسته زیر یک چت کسته زندگی میکرده و اینا کسته کاو دنگ یا مطلب کسته گوبر نه کسته د عنوانی فیول استعمال کرده تقریبا نمی پرکتیس کسته تابالم د کل بسیار ایریه دیهاتایش کسته تا هنوز را هسته چیزا کسته البته ای که مطلب د منی یک خانه هم جاندارم انسان مشنه د نظر می چینج شده کافی چرکی ما ویدیوهایی که از زرجات ما کافی ما یال خو چیزشته مردم ها کست خانهش کافی مدرنایز شده مردم خانه در اون نوسازی و نباسازی نه دیهاتان باسازی کافی شده خب لیکن بیسیک جغرافیا را چنج نمونه تابالیم کست مردم کوهایش کست تابالیم به درخت است و مردم ها کست تهانوزم کست بله کوها کست دنوانی علفچرا کست استعمال منه و کاو دنگ کست یا مو گوبر کست کافی یک سورس فیول تهانوز است برای یک کلان مردم خلاصه غربت یک حقیقت یک چیزی خب مو بورید پیش بورید برای چیزیش کسته باز اینجا مگه که از علاقه ازرگو کسته نمک منی ملک ازرگو کسته و نمک ملاو نمشتم سو خاطر ازرگو کسته نمک استعمال نمکده نمک کسته از افغانستان میماده یعنی علاقه که افغانا میشنه یا کسته از علاقه ترتارستان و علاقه ترتارا کسته لیکن قیمتای نمک کسته بسیار زیاد بوده و بسیار کم مردم ها کسته میتونسته و افورد کنم زو خاطر نانی که 10,000 جات پختم شده او کسته به نمک بوده خاص طور من ازرگو خامخته بوده و مردمایی که از دیگه جای 1000 جات میماده نانی اونا کسته نانی ازرگو را بسیار تستلس کسته بوده یعنی به مزه بوده چرکی منیش کسته نمک نبوده خب باوجود امزی که مطلب ازرگو علاقه ازرگو بسیار تر غربت بوده یعنی دیسکریپشن چی اونا کده بازم کسته ازرگو کسته نمیشته ده امن کسته زندگی کنه ازبکا کسته بعض اوقات کسته د منی از درجات کسته حمله مکده و پورا دیهات را کسته مردم شیر کسته د غلامی کسته مبرده یعنی زنا و مرتا و ولتای ریزر کسته مبردن اونا د عنوان غلام کسته سودام کده یعنی انسان د عنوان کومودیتی بوده انسانای کسته اونا هم گرفته دوزیم کده و قد از اونا کسته تجارت کده همونطور که گوسپو سودام شده گو سودام شده آدم کسته سودام شده خاص طور پر آزره کسته مطلب معاشره آزره کسته 40 سال پیش از عبدالرحمن شکاری انتشار آلردی شده بوده خب
مزید کسته ذکر شرمونه که چیزا کسته علاوه ازبکا کسته مذهبی دشمنه از نکسته، یعنی ایماغ کسته دینوانی مذهبی دشمنه کسته اونای چیزا هم کده ایماغا هم کسته ریدم کده دو بری علاقه ازرجات از یک وقت دیگه وقت، یعنی تایم تو تایم کسته و کوشش میکرده که مردم را اغوا کنه، همینطور بین که از خاطر از اغوا کنه که اونها دینوانی غلام یا کنیز سودا کنه و ترید میکرده و زمان کسته. خب باز علاوه ازو کسته چیف خودی از رو هم کسته، چیفای خودی از رم کسته مردم را اغوا میکرده، دوزی میکرده سامانه یک دیگه خور کسته و منا کسته دمانی ریزی جنگا کسته قدی دیگه هم کده پیتی وارز کسته و ذکر پیتی وارز را منه د انگلیش پیتی وارز مطلب فلم تر جنگایی که قابلی چیزا نمیشه ایج نمیارزه که تو کنی سر ریزی گبا کسته مطلب منی جنگ کده سردارای از رو گور درو کپشی میزده. خب از خاطر ازی که اونا میخواسته که هر چیز که دگیر شما خلاصه اونا کسته جمع کنه و اونا را کسته اونا ترید میکده، قد چیزا کسته تجارت میکده، قد ترکیش تجارت کسته، قد تجارای ترکی کسته که اونا کسته قد نه خوب یک اندرستندینگ یک بزنس اندرستندینگ داشته. خب باز چیزا کسته خلاصه اینجا یک ترمینالوژی بسیار بد درباره آذرگو کسته استعمال نمیکنه. مو مردم های آذر کسته بسیار ای طرف مطلب آذرگور مو تر اوش کدی که آذرگو کسته بسیار بیشرم می والا کسته الله خیراسته، مطلب یعنی گداگرای بیشرم و دوزهای بیشرم است. لیکن باوجود ازو مو اونار کسته تر پیدا کدی که اونا کسته از لحاظ مینرز کسته مایلد مینرز داره، یعنی مطلب کسته قز وحشین کم نرم خویه و زحمت کش اندستریس است و می خواهند که یک خواهش دارن برای بود حکومت که اونا کسته پروتکشن بده، یعنی اونا را حفاظت کنه و مو زمانم کسته اونا حفاظت بخواستن از خاطر ازی که از یک طرف ازبکا همیشه میمادن بلی ازر حملم که از درجات مسلسل، از یک طرف ایماغ باز از یک طرف کسته سردارایش سر ریزی گبا کسته منیک دیگه جمع کده و مردمای لاقی خوره از یک دیگه خور کسته دوزیم کده و دینوان غلام کسته و کنیز سودام کده. نال مو کسته مزید پیش دواره ذکر شر کسته مومونی. خب پیش موری چیزا کسته خب اونام گر فرض کو یک تر حکومت باید که او حکومت کسته بیتنا آذرگو کسته چیزا بده سکیوریتی بده و آذرگو کسته از هر لحاظ کسته زندگی از نه کسته کافی ده تیزی امپروف منه، یعنی کسته آذرگو کسته چیزا منه. خب باز از بعد کسته کم ذکر درباره سردارای آذرگو منه، مگه سردارای آذر کسته باربریانز بودن، سردارای آذرگو کسته وحشی بوده. ما گفتم که ترمینولوژی که استعمال شما باید بفهمید که نه خودم سیویلاست خیال میکرده مزولی از کسته مردم تو کرده، لیکن ای فکس دور نم کده که سردارای آذر کسته برای مردم کسته ظلم میکرده. خب همزو خاطر میگم سردارایش از نه کسته باربریانز بوده و بسیار زیاد رود بوده کسته. در نظر از ما کسته ما یک گلیمس از او کسته تاوال منی معاشره آذر کسته وش منم ای باشه یگو تاپیک دیگه یگو روز دیگه کسته مو دوبارهش کامنتری منی همزو خاطر مو دوباره کلچر کسته ما زیاد امپورتنس منم فوکس منم چر کی معاشره آذر تمامی مسائل آذر وجوهات بیرونی نداره، یک کلان سیش کسته کلچری خودی آذر است، مینرزی خودی آذر است. خب از بعد کسته مگه کلانه از نه کسته نه صرف کسته رود بوده، نه صرف کسته چیزا بوده، بلکه اخلاقیات از نام کسته وحشیانه والا اخلاقیات بوده، باربریس ورچوز کسته کپشر میزد. خب باز سردارای آذرگو کسته دمانی ریزه قلعه گیلی کسته میششته. باز از بعد کسته بعض اوقات کسته اینا سردارایش کسته بعض اوقات اینا قد خودو الاینس میکده برای جنگ و همیتر الاینس میکده خلاف که دیفند کنه. ایماغ کسته از آذر کسته بسیار زیاد مختلف بوده، از لحاظ مختلف بوده که ایماغا کسته زیادتر مردم کسته اونا ده منی خیماغا کسته میشته، متر که ترکا کسته منی خیمه میشته. صرف سردارای ایماغ کسته ده منی چیزا میشته. سردارای ایماغ کسته مثل میرای آذروری کسته اونا ده بلی چیزا میشته، منی خانای منی ریزه قلعه گیلی کسته منی میشته. باز متر که سردارای آذر منی جنگ کده
میرای آزره کسته دمنیخ جنگ کده سردارای ایماغ هم کسته دمنیخ کسته جنگ کده آزره ایماغ سیم چیزه کسته لیکن مردمای ایماغ نسبت د آزره کسته دلیرتر بده از خاطر ازی کسته بولد گپشی میزنه از خاطر ازی میزنه که آزرگو کسته لانگ آپریست بده یعنی مطلب تو خود تو سوچ کنی عبدالرحمن 40 چند سال پیش از دور عبدالرحمن مونگه مو زمانم آزرگو تر لانگ آپریست مونگه آزرگو کسته بسیار بلیش دور دراز ظلم شده و وقتی مو ظلم مونگه یار 170 سال شده که انترا کسته مو درو کبی چیزا رو گپشی مو میزنی خلاصه 130 سال 140 سال مو در کبش میزنه لیکن از او پیشم کست آزره بلیش ظلم شده وقتی که ما گفتم گوته ما ذکر میکنم که آزره 170 سال ما می رفرنس زیر میدم لیکن او دورم کسته اونا مو زمان اونا کستم گفت لانگ آپریست یعنی معلوم میشه که معاشره آزره فول از گاه از عبدالرحمن دور بسیار زیاد پیش گاه کسته شکار شکست ریخت شده بوده مطلب دزو لیول رسیده که هر نیبر زی آزره هر کس کی بوده گرد بر دی آزره هر کس کی بوده هر کس هر کار هر چیز شیر میگرفته آدمایش دوزیم کده اقوام کده سودام کده گو گوزپوی شروع کده خلاص هر کس هر رنگ ظلم که میتنسته ولی آزره کسته مکده فول از گاه کسته خب چیزه کسته بس درباره مردم ایما مگه که اونا کسته نسبت د آزره کسته بولدر بوده یعنی مطلب کم دلیرتر بوده از خاطر ازی که آزرگو کسته بسیار زیاد دیر کسته دبلیش کسته ظلم شده بوده مطلب مسپریت آزره کسته بالکل ختم شده بوده همزو خاطر کسته ایماغا کسته یک جایکی موشدن و اونایی که چیزام کده یک جایکی موشده برای اونایی که مسافرت از علاقه ازنام کده بلی ازنا کسته اونا تیک مکده و کوشش مکده که اونا رو لوٹ مار کنه یعنی ایماغ قرار مکده آزرگو شاید قرار زیاد نمکده خب بس کم ذکر درباره زیمونه که مطلب فوجیای اردو قوم چطور بوده مگه فوجیای اردو ترایبز کسته زیادتر گوڑه سوار بوده برنا کسته زیادتر دبلی ریزه گوڑا کسته میششته گوڑایی که نیتیو بوده اونا نسبتا سایزایش ریزه بوده دبلی ازنا کسته میششته لیکن علاوه ازنا کسته چندن اسپای ترکی هم کسته اینا استعمال میکردن که مطلب نه تروی ترید میکردن زیادتر اوزار جنگ ازنا کسته زیادتر چیزه بوده مطلب خنجر و تلوار بوده زیادتر تلوار کسته اینچ کسته ذکر شرکب شمیزنه خب دیگه کسته لیکن چندنه از این قبایل می قصد که مطلب ذکر من سردارای زرر بد مگه مردوان شرکب شمیزنه باز مگه منی قبایلی هم آزره هم ایماغ یک چندن قبایل بوده که اونا کسته دمنی جنگجویی کسته نامدار بوده یعنی مردمایش کسته دمنی جنگجویی کسته چندنش کسته نامدار بوده بعد یک کامنتری میده درباره کنتری آزره کستان تر گفتم که رپورت کسته این تاریخی فکر زیادتر کسته نسبت به یک رپورت بوده بس مطلب امو زمان کسته تر مشهور بوده که علاقه از ناس خاطر از ناس سترانگ دیفنس در چرکی کلو غریبه امزو خاطر کسته یک فوج که اونجا موره تقریبا گوچ شیر زیاد ملاو نمیشه امزو خاطر کسته مردمان دبلی از علاقه عمله نمونه و دویوم کسته کنتری از نکسته بسیار رف مطلب ملاقه ازنا کسته کافی کوهستانی و درای و کوهام کسته کافی بلند و درای خوش در مطلب یک جغرافی سخت داره گفته آزرگو یک جغرافی خشن داره چیزانه لیکن مگر نه این صحیح نیست چرا علاقه که مطلب علاقه که از ازرجات طرف هرات مایه بالکل اکسیسیبل است خب از بعد کستم قدمانی ایماغ و آزره کسته پیسه کسته نبوده مطلب پیسه استعمال نمیشده گوسپو کسته د عنوانی پرایم استاندارد بوده برای بارتر کسته بارتر سیستم ده بارتر مطلب د جایزی که مطلب تو یک سامان را میدی د بدلش پیسه میگیری و که آدم که سودا نه مطلب پیسه بگیره د بدل سامان خو یا مطلب تو میخوای گوش بخری تو پیسه میگیری مورد دکان میخری و سیستم نه بلکه بارتر بوده بارتر مطلب شسته یک سامان ماترون د بدلش تو مطلب ماترو گوسپو منو تو بر گاوس تو میخرم یا فرض کو کی گندم میخری د بدل گوسپو خلاصه گوسپو کسته پیسه بوده د عنوانی ترید کسته استعمال شده منی بارتر استعمال کسته استاندارد کسته گوسپو بوده این بسیار امپورتنت ہے که مطلب این علمو کم ذکر شرکنی که طرز تجارت بوده نه مو خیال نه که کوچیا کسته صرف دور عبدالرحمن بوده نه کوچیا کسته از دور عبدالرحمن هم کسته پیش دمانی ازرجات و دینالی کسته در ذکر شرمونه
بس او تجاری که قد آزرگو تجارت میکرده اونا کس زیادتر از افغانستان میماده و از علاقه ترتاری میماده. خب بس این تجارت کسته قد سردارای آزرگ کسته چیزا میکردن، دوستی میکردن، دوستانه تعلق داشتن و قلای آزرر کسته، قلای چیف ازنار کسته اونا کسته دینوانی شاپ استعمال میکرده، یعنی دمنی قلعه ازنا اینا میماده دکان خواز میکرده. بس دا اینا کسته د مقابل 2.5 گز کرباس کسته، 2.5 گز کرباس. خب د مقابل 2.5 گز کرباس اینا کسته یک گوسپو سودا کرده، یعنی تب یک گوسپو د بدله 2.5 گز کرباس کسته. بزنال کرباس چیزه. خب کرباس کسته یک کالا است که از پنبه تیار میشه، از نخی پنبه تیار میشه، لیکن کافی درشت است، یعنی همون نقش کافی درشت هم زو خاطر کالایش هم کسته کافی درشته دازرگیم کسته ور کرباس هم که کسته بزن زو خاطری ذکر شرم منه که مگه یک کورس نیرو کاتن کلودینگ است، مطلب یک دنه کالا است که کاتن چی نقش کافی درشت است، کالای کافی درشت چیز است. خب بس بس علاوه زو کسته چیزا مکده. خب ما کم مطلب منی ترید از نار کسته ما میخوایم کسته کم مختصر کنم چرکی منیزی کسته کم دیتیل ده. خو خلاصه ده منیزی نا کسته نا تریدرز که از هرات میماده، خو از قندار میماده، از کابل میماده، از افغانستان میماده، از ترتار میماده. اینا کسته ده برای از رگو کسته زیادتر چیف که اونا درو سودام کده اونا کرباس بده، اونا ذکر شرم کده که مطلب 2.5 گز کرباس ده بدله یک دنه گوسپو. لیکن امپورتنت دیگه چیزام که اونا قد خودون خو میورده اونا کسته او خاص طور پر ذکر افغانارنه، اونا که از هرات و اونا که از کابل قندار میورده اونا لونگی میورده برای از رگو که اونا سودا کنه. کرباس کسته میورده، تنباکو کسته میورده، چینکای چینی کسته میورده، دیگه کسته رنگ برای قالین کسته میورده، رنگ برای نخ کسته، دیگه کسته بیلچه انگی و موتر کسته چیزا که مونی قلبه که مونی قلبی انگی کسته. دیگه خلاصه اینی چیزا کسته اونا میورده. علاوه از کسته گرد میورده، گرد مولسیس کسته و گرد موگه کسته و کم کسته کشمش کسته. بس ترکیش تاجرا کسته اونا که دا علاقه از رگوک میورده تقریبا سیم چیزا میورده. خب علاوه ازو کسته چاول میورده، کم پنبه میورده، نمک میورده و بعض اوقات کسته اونا کسته قد از خودون خو کسته چیزم میورده، گوڑم میورده، لیکن اونا گوڑه را در مقابل سلیف کسته سودام کرده، یعنی آزرگو سلیف میداده اونا که اونا بس اونا کسته در مقابلش، یعنی اینا آدم میداده اونا در مقابلش گوڑه در مقابل آدم کسته بارتر میکرده و در منی چیف خاندانای در منی قلعای سردارای آزرگو کسته کارام شو مطابق از آرتیکل کسته. خب او چیز آزرگو در مقابل از نکسته چیز سود هم کده. یه خمو گفته که مطلب ذکری گوسپور بونم آزرگو ایماخ کسته اونا در مارکت که میورده زیادتر مرد و زن را کسته میورده، یعنی کلانترین اکسپورتی آزرگو کلانترین سورسی تجارت آزرگ مرد و زن بوده که اینا دینوان غلام کسته سودام کده. شاید زیگ دیخ هم ترکی اونا گفته چیف از ناقه دیگ دیخ جنگ کده، مردم های بلی دیحاتا یک دیخ حمله کده، زنا و مردوار می گرفتن بزور کسته سودام کدن در مقابل گوڑه و گوسپو، چاول، پنبه، نمک. خب خلاصه دیگه یک چیز هست که اینجا مطلب ذکر شده باید چیز کنه. خب آزرگو ایماخ کسته زن مرد میورده و گاوی نر و گاوی ماده کسته سیاه و قدریزه گاوی ماده و ریزه کسته، علاوه زو کسته روغن و اموتر کسته او چیزایی که از پشم گوسپو کسته اینا جرم کده مثل که گلیم. خب بزموتر کسته برای چیزا کسته خلاصه بیگ بوجی این امو چیزایی که مطمئن نکسته از پشم کسته نه جرم کده. خب ما همین چی کسته بریک کنم. خلاصه کسته دیگر روز کسته موزی کرزی رمونی که آزرگو ایماخ کسته نامانیخ که جنگار مونن بزی کسته ذکر زرونن که میرای آزرگ که دای کندی بوده اینا کسته قد ایماغا اینا کسته سردارای ایماخ که بوده اینا قد دیگه خو جنگ و چیزا داشته و ستوری زور کسته مود دیگه بخیر دیگه ذکر شمونی چر که ویدیو کسته کافی لینک ده موشه. خلاصه
به نظر از من ضرر ریپیتیشن نیه، لیکن چند ایم پوینت که مطلب مو در ذهن خبیلی و بسیار اهم است. یک 40 سال پیش از عبدالرحمن آذره چیزی شکست شکار شکست ریخت بوده. آذرگو در مو زمان کست لانگ آپریست بوده، یعنی مو زمان کست بسیار لنبا عرصه کست زیر ظلم رفته بوده. مو زمان کست آذرگو خواهشی ازی بوده که امن و امان کست زندگی کنه. مو زمان کست ازبک ایماغ سردارای خود آذره قدیدی جمع کرده، دیهاتا آذره کست لوٹم کرده، زنا و مرداش دنوانی کنیز و غلام کست سودام کرده برای گوڑه، برای چاول، برای نمک و غیره کست. علاقه آذرجات کست نمک نداشته، مردماش کست نان بی نمک و بی چیزه کست مخورده. مردمایش کست امو زمان کست غربت کافی زیاد بوده و سردارای آذره کست همیشه کست سری ریزه ریزه گباه کست اینا کست منیخ و جنگ و سیال درگی کست منیخ داشته. در نظر از ما که کافی زیاد کست موگه که مطلب آذره کست چرتای پای شده. از او پیش البته حقایق نبوده، یعنی ما بخوایم پیش ازی که مطلب ویدیو رو بند کنم زده کنم قلعه هایی که در آذربایجان جور شده اونا کست شواهد زیر میده که آذرگو کست از پیش مضبوط بودن، خونده ملک و چیزا داشتن و دیگه تاریخی حواله هم است که نشان میده که آذرگو کست از خود کینگشیپ داشته در منی علاقه آذربایجان. لیکن چی وقت اونا میده شده، چی وقت اینا کست از منی آذر کست یک سنترال چیزیش ختم شده، تارتی ختم شده، ریزه میرا و خانه و چیزا مونده که اونا کست نه صرف مردمای خود حفاظت چی نمیکرده بلکه خودون چی بله مردمای از خود کست ظلم میکرده. خو یو چیز است که ما خبر نیم در دیتیل این هرکس مو باید بگشتی پیدا کنی، شاید گروز مو بهتنی پیدا کنی و بفهمی که مو معاشره از کی نول خور طرف طاقت طرفی چیز طرف شکست و ریخت کس طرف. خب امید در فیوچر برای بهتری آینده کسته و قدم زیگو کسته ویدیو را بندم شاوشم خوش. تشکر.